ماه مبارک رمضانی سمیر سجاغی دعا پو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ارزقني فيه الذهن والتنبيه وباعدني فيه من السفاهة والتمويه واجعل لي نصيبا من كل خير تنزل فيه بجودك يا اجود الاجودین. خدایا دیجاق پیانوگ دل زینوگ یرزنگا ذهن چیگ یرزنگا شعور ندرک چیگ روزش از دبوس دیجاق پیانوگ صفاحت نام مچوک پیم جهالت نام گل امد بن میم ده چیزات کنی شتیان یرزنگا تغریجوگ. خدایا دی جق بیانو گا خیر چک نا برکت چک دل جان یرز نازل بس ففست اغدنا دونی شتیانوگ نا نصیب نا بحریک پی یرزنگا قرار تون بجودک یا اجود الاجودین. لیم جود نا بزل نکرل کن کن گنگ مبسان لیک سینسکت کرل کنی اشیپا یری جود نا یری کرل چسپ واسطا کھرے دی دعا کن یری کنم السلید. اللهم عجل لوليك الفرج بحرمة محمد وآله الطاهرين.